با سلام به نام خدا. با جلسه پنجم آموزش مقدماتی نرم افزار سالدورکس در خدمتتون هستیم. این جلسه هم تصمیم گرفتیم یکی از قطعاتی رو که در نظر گرفتیم مدل سازی بکنیم. این قطعه یک فرمان اتومبیل هست که شامل چندین مرحله هست که ابزارهای جدیدی توش به کار میره و باشون باید به مرور آشنا بشیم. نقشه هاش هم به این صورت هست که خب ما به ترتیب درایی اگر میخوام خدمتتون عرض کنم، این بحث توپی میانی و بعد این دستک ها و بعد از اون حلقه بیرونی رو طراحی میکنیم که نقشه توپی میانی رو اینجا داریم و تولیدش میکنیم. بعد مدل شکل مسیر دستک ها رو تعیین میکنیم، این پروفیلش رو تعیین میکنیم، دستک ها رو اجرا میکنیم، فیلت میزنیم، دستک ها رو به تعداد ممکنه کپی میکنیم و بعد اون حلقه بیرونی رو هم مکانش رو تعیین میکنیم و رسم میکنیم و اجراش میکنیم و بعد نهایتا یه فیلت هم اونجا در محل اتصال دستک‌ها به حلقه بیرونی خواهیم داشت و دو تا چمفر هم اینجا طراحی کردیم که اینا هم اجرا میکنیم و عملا مدل ما تمام میشه. اینجا با یکی از ابزارهای روش نمایش قطعه آشنا میشیم و بعد هم یه تمرینی در نظر گرفتم براتون که علاوه بر این که با من همراهی میکنید و قطعاتی که اجرا میکنم رو شما هم مدل سازی انجام میدید، یک تغییری هم اینجا داشته باشیم. با استفاده از این تغییرات هم شما خودتون این مدل رو اجرا بکنید که تفاوت ها رو مشاهده بکنید. خب برای شروع من وارد نرم افزار میشم، نیو پارت انتخاب میکنم و میرم برای ترسیم اسکچ اولیه توی صفحه فرونت پلین. وارد اسکچ میشم و اینجا من شکلم رو اگر بیارم یک بار دیگه، خب یک خط عمودی 45 دارم. اینجا به من گفته که فی 25 یعنی دورانی که اینجا رخ میده قطر 25 هست، یعنی این میشه 12.5. 10 تا به سمت پایین. یک کمانی اینجا دارم که میدونم طول عمودی 16 هست، عرض افقش هم 4 و اینجا هم که دیگه مشابه حالت قبل پیش میره. خب من اینا رو اینجا دیگه به ذهن میسپارم و وارد میشم. 45 12 و نیم 10 16. حالا اگر یادم رفت برمیگردم. خب یه لاین 45 12 و نیم 10 4 16 برمیگردیم 4 و دوباره اینجا. خب همه رو درست اجرا کردیم. حالا شاید بپرسید که این 4 چرا، این 4 و 16 رو چرا این شکلی اجرا کردی؟ عرض میکنم خدمتتون. ما یه ابزاری داریم به نام 3 point arc. 3 point arc به این صورت هست که شما تو 3 مرحله 1 2 3 نقطه از یک کمان رو بهش میدین و اون کمان رو براتون رسم میکنه. الان من ابتدا و انتهای کمان رو میدم و نقطه میانی کمان هم که میشه خط، در واقع نقطه وسط این خط 16. خب این رو که رسم کردم از دستور کمان خارج میشم و میتونم این خط رو بردارم. 3 تا خط اضافی دارم و برشون میدارم که برسم به یک سطح بسته. خب حالا برای اینکه این دستور رو من اجرا بکنم میام یک تو بحث فیچرز من ابزار دومی رو توی در واقع گروه باز به نام ریوالو باز دارم. خب امروز میخوایم با این آشنا بشیم. ریوالو باز یک خطی به عنوان خط تقارن یا خط محور دوران نیاز داره که اینجا تو این کادر باید انتخاب بشه. خب من خط دورانم این خط بود که بله به محضی که روش کلیک میکنم لاین یک انتخاب میکنه و دوران رو انجام میده. اینجا هم باز با گزینه‌های سر و کار داریم آپ تو ورتکس، آپ تو سرفیس، مید پلین، فلان، بلاین و زاویه. اونجا طول داشتیم، اینجا زاویه داریم. مثلا من به جای 360 درجه میتونم از به فرض 270 درجه استفاده کنم. چه اتفاقی میفته اگر 270 درجه اجرا بکنم؟ ببینید شکل من اینجا فضای باز ایجاد کرد. هرچی که من این درجه رو افزایش بدم ببینید صفحه داره، این صفحه رو اگه نگاه کنید زرد رنگ رو داره کم کم بسته میشه تا جایی که من به 360 درجه میرسم.
خب این از این 360 و تاییدش میکنیم. بعد از این مراحل میرسیم به در واقع تولید مسیری که قرار دستک ها تو اون مسیر در واقع اجرا بشن یا ساخته بشن. ببینید تو مسیرهای پیچیده‌ای مثل این، توی فرم‌های مثل این، ما دو بخش داریم. یک بخش پروفیل هست که این شکل گنبدی، شکل مثل دروازه مانندی هست، و یه بخش مسیری هست که این باید طی بکنه. اینها رو باید تو دو اسکچ مجزا رسم بکنیم و بعد با دستوری اینها رو اجرا بکنیم به نحوی که حجم مورد نیاز رو برای ما تولید بکنه. خب اینجا هم باز من باید اندازه گذاری ها رو چک بکنم. میدونم که یک 14 از بالا نیاز دارم و بعد اینجا 85 55. خب پس اختلافشون میشه 30. من اینجا یه خط 30 میلیمتری دارم، بعد دو تا کمان و بعد انتهاش هم که طول 85. پس من نقطه انتهایی رو دارم. این فاصله 22 هم که از اینجا مشخص میشه و بریم دوباره تو صفحه فرونت پلین، یک نورمال تو، دو اسکچ و شروع کنیم به ترتیب. گفتم از این خط بالایی 14 میل میام پایین و بعد از اونجا میدونم که اگر 80 رو حالا به جدول اول 30 رو بزنم، یه 30 دارم، درسته؟ بعد اگر 22 تا برم بالا، اینو زوم تو فیت میکنم. حالا باقی موندهش که 55 هست رو وارد میکنم. نقطه انتهایی رو خواهم داشت. خب اینجا من اجازه بدید یه خط اضافه اینجا داشته باشم فقط که اینو گم نکنم. من میدونم که یه کمان 25 اینجا داشتم، R25، و دقیقا این انتهای این خط بود. چرا من میگم انتها؟ چون این افقیه و این دوتا ممات هستن، در نتیجه اینجا در واقع خط عمودی رسم میشه. انتهای کمان به نحوی است که کمان توی زاویه 0 درجه قرار میگیره و عمود بر کمان میشه خط عمودی. در نتیجه من اگر 25 میلیمتر برم بالا، مرکز این کمان رو خواهم داشت. مرکز کمان رو با عدد 25 به دست میارم و فعلا یک کمان 90 درجه با مرکز، خب اینجا رد میکنم. خب راجع به اینه که کمان چیزی گفته نشده، ولی میشه در نظر گرفت با توجه به تقارن، یا بهتر بگیم با توجه به شباهتی که وجود داره، که این دوتا هر دو R25 باشن. در نتیجه حالا شاید هم توی این قیودی که اینجا گفته شده بتونم بهش برسم، یعنی اثباتش بکنم. مثلا اینکه اینجا رو باز به صورت شهودی میشه در نظر گرفت که این 45 درجه رخ داده، نقطه تماس و تلاقی اینها، و عملا اینها باید دوتا کمان با شعاع برابر باشن که اینجا 45 درجه رخ داده. در نتیجه بازم من میام اینجا. خب کمان دیگری اگر بخوام بزنم، من با همین مرکز یه شعاع 50 بودن، حالا حدودش من رد بکنم فعلا و شعاعش رو تغییر بدم به 50 و یک خطی، این خط رو اینجا دارم، خوبه از دستور کمان خارج بشیم. این خط رو من 8 گرفته بودم، این خط رو 25 میگیرم و اگر امتداد این نقطه رو وصل کنم به این کمان، نقطه تلاقی میشه مرکز کمان مقابل و اینجا دیگه میتونم ترتیبم رو به اتمام برسونم. خب این رسید به اینجا. خب از دستور کمان خارج بشم، خطوط اضافه رو پاک بکنم و دیگه اینجا میتونم با دستور تریم بخشای اضافی خطوط رو پاک بکنم. بله خب این یکی هم خط اضافه بود. اوکی، من از دستور تریم خارج میشم، اسکچ رو هم ذخیره میکنم و این رو میبندم.
یعنی اسکچ بدون استفاده فعلا بسته میشه اینجا. این بار وارد صفحه رایت میشم، نورمال تو و اسکچ. دقت کنید مسیر حرکت من الان دقیقا افتاده عمود بر صفحه رایت، یعنی من الان دارم یه پروفیلی طراحی میکنم که بگم این پروفیل رو برای من اجرا بکن. الان من بیارم، خب گفتم یک شکلی به صورت 12 از اینجا یک کمان، خب این رو اینم که عرض 8 دیگه کاملا واضحه برام. اینجا خط میانی نصف 8 که میشه 4، اینجا اجرا میکنم، یه 12 8 و بعد وصل میکنم به این نقطه و بعدم کمان، حالا میشه از هر کدوم استفاده کرد، مرکز. ببینید اینجا کمان چون که فاصله 8 هست، یعنی قطر میشه 8 و فاصله من تا این خط بالایی هم 4، عملا من امکانات زیادی برای تعیین روش رسم این کمان دارم. میتونم از نقطه مرکز استفاده کنم، میتونم از بقیه در واقع مرجع هایی که در اختیار دارم استفاده بکنم. خب این رو هم با اجازهتون من ذخیره میکنم و حالا 2D یا ایزومتریک بهش نگاه میکنم. الان من میخوام دستور سویپ یا سویپ باز رو استفاده بکنم. ببینید اسکچ پروفایل دارم و خب این اسکچ پروفایل هم اینجا ببینید شکل و شمایل اینجا مشخصی پروفایل داره و یه مسیر یا پث. خب اسکچ 3 رو به عنوان پروفایل تعیین کرده، بریم مسیر رو انتخاب بکنیم. اینم مسیره، درست شد. اسکچ 2 بود و تایید میکنیم. خب حالا اگه من توی روتیت ویو نگاهش بکنم، بله این شکل و شمایل این هستش و این ناحیه تماس این دستک و این توپی یا مغزی مرکزی رو من میخوام به صورت فیلت به هم دیگه یه تماس قوی تری داشته باشم. یعنی چه وارد ابزار فیلت میشم، مقدار رو 5 وارد میکنم و این ناحیه رو انتخاب میکنم. خب با تایید این یه فیلتی دو طرفه برای ما اجرا میکنه. ادامه مسیر رو خودش معمولا تشخیص میده، اگر نداد مجبوریم که خودمون این کار رو انجام بدیم. خب حالا من این یه دستک من هست، من میخوام 4 دستک داشته باشم. برای این کار میام از ابزار پترن استفاده میکنم. پترن ها دو دستن، لینیر پترن یا سیرکولار پترن. حالا گزینه‌های دیگری هم مثل میرور، نمیدونم کرو درایون، اسکچ درایون فلان و غیره که اینا حالا در ادامه شاید بهشون برسیم شاید هم نه، ولی به این صورتی که شما دیگه به صورت رندوم یا بهتره بگیم به صورت دلخواه نقاطی رو برای خودتون تعیین میکنید، مثلا تو اسکچ پترن و میگین که تو هر جایی که من یه پوینت قرار داده بودم شما اون پترن رو برای من اونجا هم تکرار بکن، اون حجمی که ساخته شده رو برای من تکرار بکن. ولی الان فعلا با سیرکولار پترن کار داریم که یک دستور بسیار ساده ای هستش. خب اول تو دایرکشن باید پترن اکسس رو انتخاب بکنم. برای این کار من اینجا تری رو باز میکنم، تو بخش ریوال یه اسکچ دارم، اینجا اسکچ هم رو که انتخاب کردم خط میانی اسکچ رو به عنوان پترن استفاده میکنم و اینجا هم فیچر یا فیسی که میخوام تکرار بشه به جز فیلت 1 من اسویپ 1 رو هم نیاز دارم. پس هر دو رو انتخاب میکنم، هم فیلت هم اسویپ. خب و حالا میگم که چند تا میخوام و با چه زاویه‌ای. اینجا مشخص میشه که توی مثلا 360 درجه 4 تا برای من تولید بکن. اگر 5 تا بخوام 360 رو تقسیم بر 5 میکنه، 6 تا بخوام به همین صورت. تعداد رو دارید میبینید که افزوده میشه. یا برعکس اگر 3 تا خواستم 120 درجه به هم دیگه متصلش میکنه که طبق اون چیزی که در نظر گرفتیم 4 تا رو تایید میکنیم و خب عملا اینجا این رو اجرا کردیم. خب
و بعد یه نکته رو من اینجا اضافه بکنم چون احساس میکنم فوری ازش رد شدم. ببینید من محور دوران رو نمیدونم متوجه شدین یا نه، اومدم از اسکچ یک استفاده کنم، دیدم واقعا راهی نداره و به معنی که خواستم خط رو انتخاب بکنم سطح رویه این استوانه رو انتخاب کرد. هیچ فرقی نمیکنه. یعنی شما اگر سطح رویه یک استوانه‌ای که دوران یافته حول یک محوری اون رو انتخاب بکنید، انگار که محور مرکزی اون استوانه رو انتخاب کردید. یعنی من این ناحیه آبی رنگی که انتخاب شده رو به عنوان فیت یک تایید کرده. اینجا این به هیچ فرقی با این که من محور مرکزیش رو پیدا می‌کردم برای من ایجاد نمی‌کنه. من اینو انتخاب کنم انگار محور مرکزیش رو انتخاب کردم و گاهی این کار برای سهولت خیلی مفید خواهد بود. اگر می‌خواستم محور داشته باشم بهتر این بود که بعد از رسم اسکچ یک اونجایی که حالا از روش رد میشم میشه اونجایی که خط عمودی رو رد می‌کردم باید یه سنتر لاین خطچینی هم رد می‌کردم. اون موقع دیگه عملاً یه خط سنتر لاین داشتم که همیشه در دسترس بود، ولی الان از سنتر لاین استفاده نکردم دیگه مجبورم از روش‌های دیگری مثل همین سطح رویه استوانه استفاده بکنم. خب میمونه اون حلقه اصلی بیرونی که اون رو من میام باز رو صفحه فرونت پلین نورمال تو میزنم و وارد اسکچ میشم. خب میخوام این رو توی نقطه انتهایی یکی از دستک‌ها رو رد کنم، مثلا این ناحیه رو انتخاب میکنم. خب اینجا کجا بودیم؟ اینجا بودیم. گفته که در واقع نقطه انتهای اون کمانی که اگر بخوام نشونتون بدم این کمان بود. ببینید مثلا این نقطه رو یا این نقطه رو به عنوان مرکز دایره‌ای که قرار روش حلقه اصلی ایجاد بشه، این نقطه مرکزی با اون تلاقی داره. فقط خواستم بدونید. اینم شعاع 12.5 هست. پس من اینجا دایره‌ای با این مرکز 12.5. خب یه لحظه من قبل از اینکه از اسکچ خارج بشم میخوام از روتیت ویو استفاده میکنم ببینم میشه اصلا اینو دید یا نه. خب نه، این داره دایمنشن ها رو به من میده. لاین خارج بشم الان بهم میده اینو. آره روتیت ویو، ببینید این کمانی که داشتم این مرکزیت دایره حلقه فرمان من هست. خب بریم تو حالت ایزومتریک و فرمان رو هم با به همون روش ریوالو باز دوران میدیم. این بار axis of revolution میشه دوباره چی؟ دوباره این استوانه، چرا که امیدوارم که بشه این کار انجام داد. اجازه بدید تو قسمت ویو ابزار اکسس ببینم اکسس ها رو پیدا میکنم اینجا. اگر که یه لحظه من از این ابزار خارج بشم چون احساس میکنم اینجوری به من نمیده. تمپوراری اکسس ها رو اینجا تمپوراری اکسس. خب دیگه دست به دامان ویو شدیم. نگاه کنید اینجا این علامت چشم چیزهای مختلفی رو به ما اجازه میده که ببینیم یا نبینیم. یکی از این موارد تمپوراری اکسس بود. خب من برای رسم این دوران دادن این دایره واقعا دیگه ناچار شدم از این استفاده بکنم و اکسس آف ریولوشن رو انتخابش رو اینجا دیگه این صورت انجام میدم. بله خب این هم اینجا به اتمام میرسه و یه لحظه من یه دورانی بکنم خودم نمای زیرین رو ببینم. بله خب دوباره میخوایم فیلت بزنیم. اینو برم تو حالت سلکت، اینو برم تو حالت ایزومتریک و بریم تو ابزار فیلت. اینجا من یه فیلت 10 میلیمتری میخوام. اگر یادتون باشه اینجا توضیحش داده بودم. 10 میلیمتر نقاط اتصال این دستک ها به حلقه اصلی فرمان. خب 10 میلیمتر رو زدم. اگر
درستی انتخاب بکنه. بله این درسته، این درسته، این هم ببینید خطوط ندید رو هم من اینجا با این فیلت به من این کمک رو میکنه. اجازه بدید من این دوران بدم از این دوتای آخری مطمئن بشم. بله بله دوتای آخری هم اوکیه و یه فیلت 10 میلیمتر هم اینجا اجرا میکنم. خب اگر ببینید یک شرایط ایدئالی فراهم کرد. خب حالا خب این لبه بالایی که میخواستیم روش چنفر اجرا بکنیم، یه جورایی ببینید برای پخش کردن لبه های تیز ما دو تا گزینه داریم، یه فیلت داریم یه چنفر داریم. مثلا من اگر اینجا رو زوم کنم میبینم که اینجا یه لبه تیزه. فیلت به فرض من میتونم این رو یه فیلت قدرت 3 بدم، یه شاه 3 بدم، ببینید این شکلی میشه. درسته؟ و بعد اگر اجراش کنم میشه این. خب قشنگه. ولی میخوایم با ابزار چنفر آشنا بشیم. اینجا اینو دیلیت میکنم و میریم توی همون گروه به نام چنفر. خب چنفر مدل های مختلفی داره یا تایپ های مختلفی داره. فعلا تایپی که اینجا داریم انگل دیستنس و غیره. من با انگل دیستنس میخوام کار کنم. انگل 45 دیستنس 3 و این دایره روی رو چنفر کنم. ببینیم جوابو. بله این شد چنفر. تفاوتش با فیلت چی بود؟ از نمای جانبی اگر بهش نگاه بکنید، نمیدونم تو نمای جانبی من بتونم اینو ببینم یا نه، اجازه بدید بریم توی این گزینه. بله خیلی تشخیص دادنش از این ور سخته ولی آره اینه. نگاه کنید یه 45 درجه زده. در صورتی اگر فیلت بود یه قوس کمان در واقع 90 درجه‌ای با مثلا شعاع دلخواه خودتون اینجا زده میشه. پس این میشه چنفر. تفاوتش هم با فیلت تو همین سطح جانبیه که قابل مشاهده. یه لبه پایینی هم داریم، اون رو هم میخوام یه چنفر دیگری از نوع دیگری بزنم. خب بله اجازه بدید من این تمپوراری رو بردارم. این خطوط آبی رنگ مقداری داره اینجا برداشته نشده انگار نه. خب یه مقداری خب اکنون رو برداشتیم. حالا ببینید لبه پایینی میخوایم بذار زوم بکنم که ببینید میخوایم چنفر بزنیم دوباره، این بار از یه روش دیگری. مثلا دیستنس رو که انتخاب میکنیم باز دوباره نگاه دیستنس رو وقتی میزنید وقتی سیمتریک باشه اینجا یعنی میشه همون 45 درجه، یه 3 وارد میکنید که هر دو طرف میشه 3. اگر آسیمتریک بزنید اون موقع دو مقدار دارید. مثلا من مقدار 3 رو وارد میکنم و مقدار 8. خب با انتخاب این دایره میرسم به این که دایره بیرونی من 3 و دایره داخلیم 8. به چه معنا؟ به این معنا که اگر این دایره اصلی رو من در نظر بگیرم به اندازه 3 میلیمتر از روی استوانه میره پایین و به اندازه 8 میلیمتر روی سطح دایره‌ای میاد داخل، دو تا دایره میسازه. این دو تا دایره رو به هم دو تا دایره در رنگ هست که به هم وصل میشه و این رو من تایید میکنم میشه این شکلی. امیدوارم اینم قابل مشاهده باشه. خب توی فرونت آره این خدا را شکر خیلی شیک و مجلسی قابل مشاهده. خب این الان 3 و 8 اینجا به راحتی تشخیص. این 3 از این نقطه تا این نقطه فاصله افقیش 8 یعنی مثلثی ما اینجا داریم که این 8 این 3 و نهایتا یه بحثی اینجا من داشتم سر همین قضیه دیدن اینها و مشکلاتی که برای دیدنش داشتم. یه ابزاری ما داریم که ابتدا گفتم خدمتتون به نام سکشن ویو. تو سکشن ویو که در دسترس هستم اینجا خیلی هم راحت، من اول یه پلین رو انتخاب میکنم، مثلا فرونت پلین یا مثلا رایت پلین و این سکشن ویو رو روش کلیک میکنم. دقیقاً با تعیین فرونت پلین قطعه رو میبره که من داخلش رو ببینم. مثلا من الان اگر دیگه حالا بیام تو فرونت ویو به درستی میبینم این مغزی وسطی، این نقاط اتصال، چه میدونم کمان ها، اینها به چه صورت هست. علاوه بر خود پلین های اصلی شما میتونید تغییر زاویه و تغییر فاصله هم داشته باشید. مثلا اینجا من از فرونت پلین میتونم 10 میل بیام جلوتر. میبینید صفحه برش من به چه صورت
تغییر میکنه. ما به این میگیم سکشن ویو. خب سکشن ویو رو توی نقشه کشی هم داشتیم. یا اینکه زاویه سکشن ویو رو ببینید، زاویه رو من به صورت میتونم تغییر بدم. آره دیگه، فرونت و رایت و تاپ رو اگر داشته باشم، عملا من تو هر زاویه، حالا جالبه که من زاویه حول محور x دارم، حول محور y هم دارم، یعنی عملا یه فرونت پلین تنها به من همه چیز رو میده. من اینو صفر بکنم. خب الان فرونت پلین رو من حول این محور هم میتونم بچرخونم. عملا دیگه هر جایی از قطعه اون نقاط داخلیش رو میتونم مشاهده کنم. و حالا میشه اینو تایید کرد و فعلا این شکلی دیدش و بعد با فقط یک کلیک سکشن ویو برداشته میشه. کجا کاربرد داره؟ برای قطعاتی که سوراخ‌های داخلی دارن، مجراهای داخلی دارن که رو سطح رویه قطعه قابل مشاهده نیست، اینها اینجا به راحتی دیده میشه. خب مدل من که تمام شده، ولی دوست دارم که یه در واقع اجازه بدید داخلی رو انجام بدم. جلسه 5 پارت 5. خب این رو با من مدل کردید. بیاید یه تغییراتی هم اینجا بدید. اون مسیر دستک رو میتونید به این صورت مدل بکنید. فاصله از اون سطح بالایی 14 مثل قبله، از این نقطه تا نقطه انتهایی فاصله افقی 115 هست، فاصله عمودی 35 که نقطه نهایی رو به دست بده. یه خط اوریب داریم با زاویه 20 درجه که بهتون گفتم خط با زاویه خاص رو چجوری رسم می‌کنید. میدونیم که زاویه از خط، اگر بخوایم محوری در نظر بگیریم، میشه خط محور x مثبت و به سمت بالا به صورت دورانی میاد، مقدار رو به ما میده. مثلا اینجا که این 20 هست، من میدونم که 180 کلی رو اگر 20 درجه هم کنم میشه 160 و اونجایی که من دستور لاین استفاده میکنم تو اسکچ، خب من هنوز هیچ پلینی در نظر نگرفتم براش. مثلا فرونت پلین رو که داشته باشم، اگر شما اینجا انگل استفاده میکنید باید زاویه 160 بدید تا اون 20 درجه رو به شما بده. خب اینجا رو باید رد میکنید. R25 رو هم دوباره دارید. میدونید که این از این نقطه 80 تا کم کنید میرسید به اینجا، یعنی این طول این خط افقی رو دارید. یک کمان میزنید و بقیه مراحل. این یکی کمان چجوری مرکزش به دست میاد؟ چون فاصلش از این کمان 25، پس از این مرکز باید یه شعاع 50 بزنید. یه خط به موازات این باز به فاصله 25 رد بکنید. نقطه تلاقی میشه مرکز این کمان. اون کمان رو میزنید با دستور فیلت بقیه موارد رو پاک میکنید و این میشه مسیر اون دستور اسویپ. و بعد این یکی رو هم به تعداد 3 تا دستک اجرا میکنید و نتایج رو با هم مقایسه میکنید. خب درس ما اینجا به اتمام میرسه. خدا یار و نگهدارتون.